دوستان عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. امروز اومدم ارگ کریم خان رو بهتون نشون بدم و شور و حال آدم های شیرازی رو بهتون نشون بدم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد. خب ارگ کریم خان رو میبینیم که توی شب چقدر خوشگله و حالا بریم یه سر بزنیم به نمایشگاهی که صنایع دستی و خوراکی‌های خوشمزه داره. حمایت هم یادتون نره. بفهم بودای گیاهی دستاس بودای آبشه بفهم با هم بریم ببینیم اون گوشه ارگ کریم خان چه خبره. صدای شور و شادی که زیاده اونجا. بریم ببینیم چه خبره. اومدید شیراز حتما ارگ کریم خان رو برید ببینید و لذت ببرید. بنایی که مربوط به زمان دوره زندیه است. Thank you.
سلامتی یار سلامتی عشق سلامتی یار سلامتی آنکه مالش اشتارا سلامتی آنکه مالش اشتارا بیدین مرش بالا ماشاءالله آقای ممنون خانم قربون علیه مادری میرم این که دختر و همه دختران ایران زمین پیشاپیش تبریک در میکنم آهنگش هم خوندم مبارک تو یه بار بگم روز افتخار روز دختر عشق یار چونی زنده کرد دلمه عشق یار چونی زنده کرد دلمه میمیرم روزی نبینم ظلمه میمیرم روزی نبینم حالا سلامتی عشق سلامتی یار سلامتی عشق سلامتی یار سلامتی اونچه مالش بایم آقای بندری این سازناقاله جوبایی ایشالله اینه که درخواست میدن دست بدی بهشون کن باشه چشم لوری دست بدی بابا لوری چشم حالا بهش باشم بابا ایرانی رو ببر آقای بریم دختر ماشاءالله رو بکنم مردم روزها دخترای ماشاءالله اسمان دامن جوانا دختر ماشاءالله به افتخار دختر ماشاءالله به افتخار روز دختر